پاییز رو بهار کن، این بهترین عنوانیه که میشه برای قسمت پنجم چالش سیروسی دوست در نظر گرفت. این چالش به این صورتی که من باید از خفن‌ترین و در این حال کوتاه‌ترین روش‌های ادیت رو بهتون آموزش بدم. پس پیشنهاد می‌کنم اگر 4 قسمت قبلی رو ندیدید حتما برید ببینید. خیلی وقتا شما ممکنه یک عکس رو تو حال و هوا و فضای پاییزی بگیرید و دوست داشته باشید ببینید که اون عکس اگر تو فصل بهار گرفته میشد چه شکلی در میومد. من بهتون نشون میدم. عکس رو وارد محیط فتوشاپ می‌کنیم، از قسمت ادجاستمنت لیرها گزینه چنل سر رو می‌زنیم. اون رو روی کانال قرمز قرار میدیم، میزان سبزها رو به سمت منفی و همینطور میزان آبها رو به سمت مثبت حرکت میدیم. اونقدر با این گزینه ها بازی میکنیم تا به عکس دلخواهمون برسیم. حالا شما با یک عکس با دو فضای مختلف رو دارید. من عکس دیگه رو هم با این روش ادیت زدم که میتونید قبل و بعدش رو ببینید. این عکس رو توی اینستاگرام هم میذارم. خیلی خوب، من انیم و اسم سایت و همینطور اسم عکاسایی که از عکساشون استفاده کردم رو برای درست کردن این آموزش توی دیسکریپشن میذارم. مرسی که با من همراه بودید. تا قسمت بعدی این چالش فعلا.